رفقا سلام. هواگیری سیستم ترمز ABS یکی از مهمترین مراحل نگهداری سیستم ترمز خودرو هستش و نادیده گرفتنش میتونه عواقب جدی و جبران ناپذیری برای خودتون و خودروی شما داشته باشه. در این ویدیو میخوایم اهمیت هواگیری ABS رو شرح بدیم و علایمی که به ما میرسونه که خودروی ما سیستم ABS اون دچار هوا هستش رو شرح بدیم و از طرفی در انتهای ویدیو هم مراحل هواگیری ABS رو با هم دیگه ببینیم. خب دوستان، سوال اینجاست چرا هواگیری سیستم ترمز ABS اهمیت داره؟ ببین، سیستم ترمز ABS اگر درون مجراهای اون و شیرهای ورودی یا خروجی اون هوا وجود داشته باشه و این هواگیری صورت بگیره، مهمترین تاثیر جلوگیری از کاهش قدرت ترمزگیری هستش. وجود هوا در مدار ترمز باعث میشه که پدال نرم یا اسفنجی بشه، چون هوا قابل فشرده شدنه. وقتی پدال رو فشار میدی، به جای فشار مستقیم بلد اول هوا فشرده میشه و ترمز دیر عمل میکنه یا ضعیف عمل میکنه. دومین اهمیت اون اینه که عملکرد دقیق واحد ABS رو در پی سیستم ABS با فشار دقیق روغن ترمز و کنترل الکترونیکی عمل میکنه. وجود هوا میتونه باعث ارسال سیگنال های اشتباه بشه یا عملکرد نامنظم در موقع ترمزگیری شدید داشته باشیم، مثلا لغزش روی سطح خیس ایجاد میکنه. سومین اهمیتش افزایش ایمنی رانندگیه. ترمز گرفتن سریع و پایدار مخصوصا تو شرایط اضطراری به ترمز بدون هوا وابسته است. اگر هوا در سیستم باشه، ترمز دیر میگیره و فاصله توقف بیشتر میشه. چهارمین اهمیت سیستم ABS محافظت از قطعات گرون قیمت ABS. ببینید، پمپ ABS و ماژول اون نسبت به نوسانات فشار حساس است. وجود هوا میتونه باعث ایجاد فشارهای غیر طبیعی و آسیب به این قطعات بشه که البته هزینه بالایی رو برای تعمیر یا تعویض ایجاد میکنه. و در نهایت پنجمین اهمیت اون جلوگیری از روشن شدن چراغ ABS یا خطاهای نرم افزاری هستش. گاهی وجود هوا باعث کاهش عملکرد و ارسال سیگنال های غیر عادی میشه که ECU به اشتباه خطای ABS ثبت میکنه یا چراغ هشدار ABS روشن میشه. من در همین زمینه ویدیویی تهیه کردم در مورد ABS. خودروی ما مراجعه کرده، چراغ ABS اون روشن بود و در واقع اون رو عیبیابی کردیم و برطرف شد. لینکش این بالا میذارم، حتما اون ویدیو رو هم ببینید. اما خب سوال بعدی اینه، اگه هواگیری انجام نشه چه اتفاقی میفته؟ ببینید، پدال ترمز سفت نمیشه و در واقع پایین میره. یک. دو، قدرت ترمزگیری کم میشه. سه، خطر قفل شدن چرخها در ترمزهای ناگهانی بیشتر میشه. و چهار، سیستم ABS موقع نیاز وارد عمل نمیشه. بعضی مواقع سیستم ABS فوق‌العاده ضروری هستش و با وجود هوا به موقع وارد عمل نمیشه. اما علائم وجود هوا در سیستم ترمز ABS چیه؟ ببینید، علائم و نشونه های سیستم ترمز ABS بسیار واضح هستند، مخصوصا اگر راننده با تجربه باشید و سالها رانندگی کرده باشید. اولین عامل اون در واقع پدال ترمز نرم یا اسفنجی میشه. وقتی پدال رو فشار میدی، به جایی که سریع و محکم عمل کنه، پدال حالت نرمی داره و تا ته پایین میره. این قوی ترین نشونه وجود هوا هستش. دومین نشونه اون، علامت اون، کاهش قدرت ترمزگیری. حتی با فشار زیاد روی پدال، خودرو به خوبی متوقف نمیشه و باید بیشتر از معمول ترمز رو بگیری تا ماشین بایسته.
سومین نشونه اون پایین رفتن غیر عادی پدال ترمز هستش. پدال ترمز نسبت به حالت نرمال خیلی بیشتر پایین میره و دیر جواب میده. چهارمین نشونه اون صدای غیر عادی از سیستم ABS هنگام ترمز شدید است. بعضی موارد ممکنه صدای تلق تلق یا خشخش یا کارکرد غیر عادی از واحد ABS شنیده بشه که چون فشار درست به پمپ نمیرسه این صدا به وجود میاد. پنجمین نشونه اون روشن شدن چراغ هشدار ABS یا چراغ ترمز روی آمپر هستش. اگر هوا باعث افت فشار در مدار بشه ECU ممکنه تشخیص بده و چراغ ABS و ترمز رو روشن کنه. ششمین علامت اون عمل نکردن درست ABS در جاده لغزنده است و در مواقعی که باید ABS وارد عمل بشه، مثلا یک مسیر خیس، زمانی که شما ترمز ناگهانی میگیری ممکنه اصلا وارد عمل نشه یا درست کار نکنه و این خیلی خطرناک هستش. و هفتمین نشونه اون تغییر صدای ترمزگیری هستش، مخصوصا صدای خشک و کشیده‌ای به گوشتون میرسه. به خاطر عملکرد ناقص لنت و سیلندرها ممکنه ترمز صدای غیر عادی بده، مخصوصا وقتی دیسک داغه یا فشار ناهموار بهش وارد میشه. من یک ویدیویی تهیه کردم راجع به در واقع لرزش فرمون یا صدای ترمز هنگام ترمزگیری که اونم لینکش رو بالا میذارم، حتما اونم ببینید. اما نکته خیلی مهم اینه که در سیستم در خودروهای سیستم ABS هواگیری به راحتی صورت نمیگیره و به صورت دستی نیست و حتما باید از طریق دستگاه و دیاگ این کار انجام بشه و به صورت نرم افزاری هم اقدام بشه این کار. من در ادامه ویدیو یک نمونه هواگیری ABS یک خودرو رو نشونتون میدم که چطوری با دستگاه همزمان به صورت دستی هواگیری ABS رو انجام میدیم. دوستان برای هواگیری ABS شما باید از منوی دستگاه دیاگ خودرو نوع خودرو انتخاب کنید. بعد از انتخاب نوع خودرو، سیستم ABS و حالا ماندویی، یکی از همکاران میگه که منتظر باشه هر وقت که شما گفتید قسمت هواگیری ABS، هواگیری چرخ جلو سمت راست رو من اول میخوام انجام بدم، یعنی سمت شاگرد. و همزمانی که شما دکمه تایید میزنید همکارتون باید پیچ رو باز کنه. پیچ هواگیری رو باز کن مهندس. ببینید صدای در واقع شیرهای خروجی ABS رو میشنوید که به نوعی داره هواگیری میکنه. وقتی کورس پدال ترمز مناسب بود میگید ببندید. مهندس ببندش. خب برو سمت راننده. خب بعد از اینکه پیچ هواگیری ها در واقع همکارتون بست، شما باید تست کنید. آره ببینید، تست کنید ببینید نشتی نده اون پیچ هواگیری که بس. چند تا پدال ترمز بزنید و برید سراغ چرخ بعدی. اوکی. در بعضی مواقع هنگام تعویض روغن ترمز با دستگاه شما میتونید هواگیری تمامی چرخ‌ها رو بزنید، چون شلنگ دستگاه به 4 چرخ وصله و همزمان تخلیه و تعویض میشه، همزمان هم میتونید هواگیری رو صورت بدید. مهندس برو سراغ چرخ جلو سمت چپ، سمت راننده. قشنگ. خب چرخ جلو سمت چپ رو انتخاب میکنید. آماده مهندس؟ با چیز انبار قفلی. آماده؟ باز کن. شما کورس پدال ترمز رو طی میکنید و
تا زمانی که مناسب بود میگید که پیچ هواگیری ها خیلی هوا داره مهندس. روغن ترمز فوله. بعد از هواگیری بازم پدال بزنید که نشتی نداشته باشید. ضمنی که حواستون باشه مخزن مایع روغن ترمز پر باشه. مهندس برو عقب، برو چرخه عقب، عقب چپ، عقب چپ. حواستون باشه هنگام هواگیری مخزن مایع روغن ترمز رو چک کنید که دائم فول بشه و هوا خالی نمونه. خب چرخهای جلو رو تموم کردیم. میریم سراغ چرخ سمت شاگرد، سمت راست، عقب سمت راست. گفتیم باز کرده پیچشو. وقتی کورس پدال اوکی بود ببندیش. مهندس ببندیش پیچو. دیدیم کورس مناسب با هوا هم نداشت، اونو انجام. خالی کنه باشه. خوبه ببند. ببند. خب میریم سراغ چرخ عقب سمت راننده یا همون چپ. باز کننده. ببین عقب ظاهرا هوایی نداشته و من اینجا وقتی پدال ترمز فشار میده متوجه میشید از طرف کورس پدال ترمزم مناسبه. ببند مهندس. و اوکی. همه میگیم برو بیشتر از این نیاز و هواگیری نیست. خب این هم از هواگیری ABS چرخ‌های این خودرو. برای تمامی خودروها که سیستم ABS دارن نیازمند هواگیری ABS هستن، سیستم ترمز ABS. بعضی از خودروها همزمان باید پیچ‌های چرخ‌ها رو باز کنیم. در اکثر خودروها اینجوریه و بهتر هم همینه، یعنی هم هواگیری دستی و هم هواگیری ABS با دستگاه صورت بگیره. در بعضی خودروها هم نیاز نیست که هواگیری دستی همزمان انجام بشه و هواگیری با دستگاه کفایت میکنه. خب دوستان اینم از هواگیری ABS و اهمیت اون، دلایل هواگیری ABS و نحوه هواگیری اون رو که خدمتتون نشوندن. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید باشه. برای دوستانتون بفرستید. هر سوالی در این زمینه دارید کامنت کنید، من حتما پاسخ میدم. لایک ویدیو فراموش نشه. موفق و مؤید و پیروز باشید.